ممکنه شما هم دلتون بخواد که پورتره بکشین یا طراحی صورت و چهره مانکن رو انجام بدین، ولی از قواعد و اصول اون اطلاعی ندارین و نمیدونین که این کار چجوری انجام میشه. با من همراه باشید در ادامه ویدیو تا بهتون بگم چجوری میتونین صورت یک مانکن رو خیلی اصولی و دقیق رسم کنین. سلام دوستان، من پگاه هستم. به کانال پگاه دیزاین خوش اومدین. بدون که وقت رو تلف کنیم بریم سراغ درسمون. اولین کاری که میکنیم اینه که میایم وسط کاغذ یه خط صاف میکشیم. بعد از اینکه این خط رو کشیدیم حالا میایم طول سر مانکنمون رو انتخاب میکنیم. همونطور که توی تصویر میبینید طول سر مانکن من 6 سانتی متره. شما میتونید هر اندازه که خواستین انتخاب کنید. بعد از اینکه این خط رو کشیدیم اسمش رو میذاریم خط وسط. این خط وسط به ما کمک میکنه تا موقع کشیدن صورت بتونیم تناسبات رو توش درست انجام بدیم. بعد از اینکه این خط رو کشیدیم حالا میخوایم یک مستطیل روش رسم کنیم. اندازه مستطیل رو چجوری باید به دست بیاریم؟ برای این کار یه ویدیو بهتون پیشنهاد میکنم که میتونید رسم مانکن پایه رو توش از اول یاد بگیرید. طول این مستطیل برابر با اندازه طول سریه که انتخاب کردیم و عرض این مستطیل برابر میشه با 2/3 طول این اندازه. یعنی طبق تصویر اگه طول سر من 6 سانتی متر باشه عرض مستطیلم برابر میشه با 4 سانتی متر. حالا اندازه که شما به دست آوردین میتونه متفاوت باشه. بعد از اینکه مستطیلمون رو کشیدیم حالا میخوایم یه دایره رسم کنیم. میایم روی مربع اولی دایره به شعاع عرض سر رسم میکنیم. بعد از اینکه دایره رو رسم کردیم حالا وقتشه که قسمت چونه و فک مانکن رو رسم کنیم. ولی باید مراقب باشین که صورت شما نه زیاد پهن نه زیاد باریک بشه. باید کاملا حالت استاندارد داشته باشه. بعد از که اسکلت پایه صورت مانکن ما حاضر شد حالا میایم این خطوط رو از شماره 1 تا 4 طبق تصویر شماره گذاری میکنیم. بعد میایم خط 2 تا 3 رو به 3 قسمت مساوی تقسیم میکنیم و بخش اولش رو به صورت خط افقی ادامه میدیم و به شماره 5 میدیم. هر کدوم از این بخش ها برای من 6 سانتی متر در اومد. برای شما ممکنه متفاوت در بیاد. توی مرحله بعدی میایم خط 2 تا 5 رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. هر کدوم از این بخش ها برای من 3 سانتی متر در اومد. بعد این خط رو به صورت یک خط افقی ادامه میدیم و بهش شماره 6 میدیم. خط 5 تا 6 که ما رسم کردیم در واقع قسمت چشما رو به ما نشون میده که یکی از مهمترین اجزای صورت به حساب میاد. اینجا میخوایم محل قرارگیری گوش ها رو مشخص کنیم. باید بیایم روی خط 2 به اندازه 1/8 عرض سر طبق تصویر علامت بزنیم. بعد این نقاط رو به صورت یک خط صاف تا روی خط 3 ادامه میدیم. خط 3 در واقع همون خط بینیه. بعد از اینکه محل گوش ها رو مشخص کردیم حالا وقتشه که محل دقیق چشم ها رو هم علامت بزنیم. برای این کار میایم طبق تصویرمون از این نقطه تا این نقطه گوش ها رو اندازه میزنیم. این اندازه هر چقدر که به دست اومد رو تقسیم بر 5 میکنیم. این خط برای من 5 سانتی متر به دست اومد. 5 رو تقسیم بر 5 کردم، هر قسمتش شد 1 سانتی متر. بعد از اینکه این خط رو به دست آوردیم حالا میایم روی خط 6 از نقطه‌ای که گوش ها شروع میشه تا این نقطه گوش رو به 5 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. همونطور که گفتم هر کدوم از این قسمت ها برای من 1 سانتی متر در اومد. ممکنه اندازه شما متفاوت در بیاد. بعد از این قسمت چشممون رو مشخص کردیم حالا میایم خط 3 تا 4 رو به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. اون نقطه‌ای که به دست آوردیم رو به صورت خط افقی ادامه میدیم و بهش شماره 7 میدیم. برای من هر کدوم از این قسمت ها 1 سانتی متر در اومد. مرحله بعدی اینه که میایم خط 3 تا 7 رو به 3 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. هر کدوم از این قسمت ها برای من 0.3 سانتی متر در اومد. بعد از که این نقاط رو به دست آوردیم اونا رو به صورت خطوط افقی ادامه میدیم و بهشون شماره 8 و 9 میدیم. آخرین مرحله اینه که بیایم محل بالای سر رو علامت بزنیم. برای این کار میایم روی خط 1 از خط وسط به اندازه
نصف خط 1 تا 2 به سمت بالا علامت میزنیم که نصف خط 1 تا 2 برای من 1 سانتی متر به دست اومد. اونو به سمت بالا علامت زدم. بعد از که علامت زدیم این نقطه رو به صورت خط افقی ادامه میدیم، بعد بهش شماره 10 میدیم. حالا برای که اسکلت صورت مانکن ما کامل بشه میان از وسط 2 تا گوش یه نیم دایره رسم میکنیم. حالا دیگه اسکلت اصلی صورت مانکن ما آماده شده. خب دوستان، این بخش از ویدیو ما هم به پایان رسید. ممنون که تا آخرین ویدیو با من همراه بودین. امیدوارم که لذت برده باشین و یه مطلب جدید رو هم آموخته باشین. این ویدیو 3 تا بخش داره. برای دیدن قسمت بعدی این ویدیو حتما سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله رو بزنید تا یوتیوب نوتیفیکیشنش رو برای شما بفرسته. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیوهای بعدی، فعلا.